بیننده از افغانستان پیام فرستادن و دختر خانومی هستن ظاهرا، گفتن که پدر من گاهی عصبانی میشه به حدی که قابل کنترل نیست و مادرم رو به شدت کتک میزنه به حدی که بدنش سیاه و کبود میشه و برادرام گاهی پدر رو میگیرن یا اگر لازم باشه مثلا خلاصه یه جوری که نه دسترسی به مادر نداشته باشه که بتونه بخواد بزنه. آیا به این مقدار اشکال داره؟ اصلا وظیفه فرزندان تو این زمینه چیه؟ قطعاً دفاع از مظلومه. زن مظلوم است واقعا. به چه دلیلی شوهر میتونه؟ اصلا ما نداریم همچین چیزی. خیلی کم، ولی خب حالا تو افغانستان متاسفانه سوالاتی که من جواب ما میدم تو فرهنگ خودمون تو ایران نداریم به اون صورت، مگر اینکه حالا ممکنه یه جایی منطقه جغرافیایی از ایران ناکجا آباد مثلا، نمیدونم، ولی قطعاً گناه بسیار بزرگیه. من خیلی تاکید میکنم گناه بسیار بزرگیه. ایذای همسر، اونم کتک زدن، یعنی آزار جسمی، گناه بسیار بزرگیه. کجا هست چنین چیزی؟ به چه علتی هستن؟ اصلا شوهر کجا این اختیار رو داره؟ بعضی آخه فکر میکنن که چون مرد خانه هستن فرمانده همه چیز هستن و لازمه این فرمانده این است که بچه رم بزنه، زنه رم بزنه. چنین چیزی نیست. بنابراین باید اون پسرها بیان پادرمیونی بکنن، حتما باید این کار بکنن. خب استاد منظور اینه که اونجا یه سری الزاماتی گاهی پیش میاد، یعنی مجبورن بابا رو بگیرن یا اب نداره ببرن پولش بدن، اب نداره. منع از ظلمه. ولی بی احترامی به پدر نکنن. بی احترامی، فحش ندن. فحش کنه بخواد بده. من اصلا فرض رو شما بگید تو خیابون بابای من داره این کارو میکنه، تو خیابون آره داره یک جاسو میزنه. خب اصلا اسلام همینه. اینجاست که میگه که روابط خویشاوندی اصلا تاثیر خودشو نمیگذاره. یعنی پدر من باشه. خب حق با کیه؟ حق با اون مظلومه. این ناحقه، داره ظلم میکنه، داره میزنه. فرق نمیکنه تو خیابونم باشه من باید برم پدرم بگیرم، نگذارم. اصلا هر کسی درست. هر کی غریبا باشه. آخه بعضی میگن آقا 2 تا خروس وقتی به جون هم افتاد، اصلا همونم روایت داریم. 2 تا حیوان هم اگر به جان هم افتادن باید شما بری جداشون کنی، نگذاری. چه رسد به 2 تا انسان؟ چه حرفیه؟ حتما باید برن دفاع بکنن. بله، بی احترامی به پدرشون نکنن. بله.